اینجا منزل استقامتی است. آن در خط مرزی دهه اوچقلچه ناحیه باباجان غفورов با کشور همسایه جمهوری قرقیزستان جایگیر می باشد. صاحب خانه‌زن محرم جمعی‌وا با حسرت میگوید هنگامی که دخترکان مکتب خانش مشغول درس بودند حولیش تیرباران گردید و چنگ زمین به آسمان خیست. چنگ و غبار و دود سیاه نه تنها حولی او بلکه تمام محله را فرا گرفت. دخترچه‌ام هم تمی خانم درس تیار کلاسگی بودن که یک بار همین بمبست شد که کفیده میجه. ما نتونستیم که گریخته. بعد از یک دو ساعت میخید بعد داداش آمدن و همه مای پایین به سکین فروردن تا ساعتی هفی نمازگر پایین بشتیم. یک ایلاج کردن سالداتا ماهای بروردن پایین ببردن تا شب تا سحر یعنی همسایه بشتیم. ایلاج نشد برفتیم همه ما سالوچک پالوچک من آمدیم اول خانمو هیچ چیز نیست همه جا ویران همه جا غلطیدگی. از تیر و تفنگ سرحدبانان قرقیزستان همه خانه‌های منزل استقامتی محرم جمعی‌وا آسیب دیدند. در این عائله جمعی‌ها بجز از خسارات مالی و روانی آسیب جسمانی نیز رخ داد. پدر خانواده از تیر دشمن در پایش جراحت برداشت. حالا موسفید 70 ساله پس از جراحی زیر نظارت دکتران قرار دارد. من بیام که موسفید افتخار رفتن امیدی دریف شدگی نمی‌دونم. تمام بیهوش هوششون نیست. من سونی همین تنکو اینجا نبود این فادول منه گرم برونده جوگلی گرم برونده مو هایتر برونده گرم کی پوچاک منه خمرات خونه باستوچم و ریمیتی یخی و یکو هم کسی خونده باندمان نمیشه یک تی سپرت خولی کردم نمیستاد من نمیخوادم چیز در اونده مونده که منم تو سخونو هم در اونده مونده است اینه برام شکستگی حوزه شکستگی سیم مونده بود من واکه مونده که خورفته همین رفته دیدم اونده ما همون بیرون به سادگی بودم همینجا کفید اونده بینام که کفیدگی وجه اینجا ها اطراف قرقیز اومد اینجا درگیف من او بریخته کشته برام دام باشته اینجا برام بودم که وای توشکی وسیله دیدم دریف هم مجا کفیدگی بالا ها مناود باشته اینجا برام ده روام که مسفید رفته گشته بودم همون خونی پایام بهم زد این خلکو بیاد دام قرقیز یکم قرقیز هاکروسی. مسئولین جماعت دهات این منطقه نزد مرزی میگوید تا امروز بیش از 25 منزل استقامتی ساکنان آسیب جدی دیده است ولی هنوزم این رقم تغییر یابنده بوده تمایل زیاد شوی دارد زیرا مسئولین شعبه کمیته حالتهای فوق‌العاده در ناحیه باباجان غفورov خسارات مالی را حساب کرده ایستادند و در این سمت کار ادامه دارد. شهر خوجاندنده شهر بستاننده هست ناحیوین دیم مرکزنده هم هست بیمار همشون اونجا باید کنن اما شماره اینی قش حاضر نیست سبوکا بود بعد هم از کلکزی دیگه راش دو علاقه خانشان جوبجو شدگی اما سبوکا چند نفر نه اینق نمیدونم راست که شماره که من میدونم زیاده 60 نفر همینجا قید بگرفتگی باقی مونده رایبندسنده به قید گرفته شده یعنی 60 نفر در حولی هاشون زندگی کرده نه 60 نفر بیمارایی که به قید گرفته شده که در روز همون جنگ حساب به دکترو قید بگرفتگیش تقریبا 60 نفر با دیگراش با اون رایبندسه هم قید بگرفتگی پلمر اوبلوبندسه و بعدش بودگی در نتیجه درگیری‌های دو روزی گذشته در حدود دهه مذکور تلفات جانی به قید گرفته شده است. روز 16 سپتامبر پس از ادای نماز جمعه مسجد جامع این دهه زیر تیرباران شدید قرار گرفت. جانب قرقیزستان دیده و دانسته به سوی مردم آسایشته که فریضه الهی را انجام داده به خانه‌هایشان برمیگشتند از تیر و توپ استفاده کرده آنها را به هدف گرفتند. این قطره از نابکاری‌های جانب همسایه است که با نیت صلح همسایه‌اش با صدای تیر جواب می‌دهد. گزارش مفنوش کروان نعیم جان ایوبوف نشر مخصوص برنامه اطلاعاتی خبر.